سلام، به کانال سینمازیز خیلی خوش اومدین. قسمت آخر فصل دوم سیورنس همونطور که انتظار میرفت یه قسمت انفجاری بود، پر از هیجان و احساسات، یه جورایی نتیجه و عاقبت چیزهایی که توی 9 قسمت قبل دیدیم. اما خیلی سوالات بی جواب موندن و باید منتظر فصل بعدی بمونیم. توی این قسمت برخلاف همه قسمت‌های قبل، چه فصل اول چه فصل دوم، یه خشونت عیان و خون و خونریزی دیدیم که احتمالاً خبر از یه فضای متفاوت برای فصل 3 میدن. به نظر من این قسمت گرفتار مجموعه‌ای از تکرارها بود که ریتم سریال رو به هم ریخته بودن، مخصوصا قسمت‌های مربوط به جشنی که میلچک برای مارک گرفته بود. احتمالاً این تکرارها صرفاً برای بالا بردن تعلیق توی کنش‌های مارک خلق شده بودن، اما این میانبرش‌ها به این اتاق تا حد زیادی خسته کننده شده بودن. حالا بریم سراغ موشکافی این قسمت و نکات مهمی که این فصل برای زندگی ما داره. من تو این قسمت به شدت از این صحنه خوشم اومد. صحنه‌ای که اینی و اوتی مارک با هم گفتگو میکنن. کارگردانی و بازی فوق‌العاده‌ای داشت. مارک اینی توی یه فضای سرپوشیده است، داخل یه فضای بسته است، و مارک اوتی توی یه فضای باز. سعی شده روی تفکیک بین اونها حتی با فضای این اتاق تاکید بشه. اولش اینها با دیدن نسخه دیگه از خودشون خیلی شگفت زده و احساساتی میشن، اما در ادامه بحثی بین اونا در میگیره که چرا مارک اینی باید خودش رو فدای خواست مارک اوتی کنه. نورپردازی داره همینجا عاقبت این جدال رو مشخص میکنه. با کدهایی که از اول فصل برای ما ساخته به ما میگه آخر این فصل کدوم یکی از اینها برنده میشه. روی صورت مارک اوتی و محیط پیرامونی اون یه نور آبی تابونده شده، رنگی که توی این سریال یادآور ساختار کنترلگر لومن هستش. اما روی چهره مارک اینی نور قرمز آتیش تابونده شده که توی این سریال رنگ واقعیت، شور و حرارت زندگیه. توی این صحنه مارک اوتی سعی داره مثل لومن نسخه درونی خودش رو کنترل کنه تا اون کاری که خودش میخواد انجام بده، و همین نورپردازی داره پیشاپیش به ما میگه سریال میخواد طرف کدوم یکی از این دوتا نسخه از مارک رو بگیره. مارک اینی در نهایت تصمیم میگیره عشق مارک اوتی رو نجات بده، اما در نهایت با عشق خودش به سمت سرنوشتی نامعلوم حرکت میکنه. این تصمیم منطقی بود به نظرتون؟ تو قسمت کامنت ها بهم بگین حتما. اما به نظر من مارک اینی میخواست زنده بمونه حتی برای دقایقی بیشتر، دست در دست هلی آر، در حالی که توی راهروهای تو در توی لومن میدوند. میدونست اگر از این در هم بله بیرون باز هم مارک اینی خواهد مرد و دیگه لحظه ای عاشقانه با هلی آر رو تجربه نخواهد کرد. پس تصمیم گرفت به سمت سرنوشتی نامعلوم بره، اما لحظاتی بیشتر زندگی کنه. این همون جمله‌ایه که هلی اینجا به سایر کارمندان لومن میگه، این که اینا یه زندگی نصف نیمه برای ما ساختن و میخوام برای همین هم نجنگیم. خب مارک اوتی هم میخواد نسخه درونیش همین کار رو بکنه، از اون زندگی که به نظر خودش یه زندانه دست بکشه و خودش رو فدای خواست اون بکنه. برای همین این نور آبی به صورت اون تابونده شده تا یادآور این باشه که مارک اسکاوت اینجا داره همون کاری رو میکنه که لومن با مارک اس، هلی آر، دیلن جی و اروین بی کرده. از طرف دیگه دیلن جی باز خودش رو توی لومن میابه. نسخه اوتی از اون خواسته که کمکش کنه تا بتونه شبیه به اون بشه، یه فرد با اراده و با جذابیت. اینجا سریال داره یه حرف مهم میزنه و اون اینه که تفکیک به طور کامل هیچگاه نمیتونه صورت بگیره. اون کاری که مارک اینی حاضر نشد برای مارک اوتی انجام بده، دیلن اینی برای نسخه اوتیش انجام میده. کمکش میکنه تجربه هایی که توی لومن به عنوان فردی با اراده قوی و برونگرا داره از طریق ناخودآگاه به دیلن اوتی منتقل بشه. یه تفاوت دیگه هم هست و اون اینه که اینها هر دو عاشق یک زنن، در حالی که مارک اینی و اوتی عاشق دو زن متفاوتن. همین باعث میشه دیلن خیلی راحت تر نسخه بیرونی خودش رو به رسمیت بشناسه. همین عشق مشترک نکته مهمیه. لومن به مرحله آخر کارش با جما رسیده. 25 ضمیر ناخودآگاه برای اون ساخته تا جما رنج اصلیش رو فراموش کنه، چیزی که بیشتر از همه از اون شرمگینه، یعنی عدم تواناییش برای بارداری و بچه دار شدن. این راهروهای تو در توی لومن که خیلی روی اون تاکید میشه چیزیه که قبلا هم به عنوان نماد ساختار پیچیده ذهن
توی فیلم‌های دیگه مورد استفاده قرار گرفته. توی فیلم شاینینگ، اثر شاهکار کوبریک، راهروهای هتل و اون هزار توی بیرون هتل نمودی هستن از ساختار پیچیده مغز. حالا توی این سریال هم با نشون دادن این راهروها از همون ابتدای فصل داره میگه داستان من داستانی در مورد لایه‌های پیچیده روان انسانی. نسخه اوتی جما اینجا لباسهای خودش رو به یاد میاره، اما نسخه اینی 25م با تعجب اون لباسها خیره میشه. تخت بچه رو میبینه و اون لحظه دردناکی که مارک داره اون تخت رو با ناامیدی سرهم میکنه به یاد نمیاره. اما با دیدن دوباره مارک، اون عشقی که به اون داشته در وجودش بیدار میشه. عشق به مردی که به نوعی عامل شرمساری اون هم هست. جما از مارک شرمگینه چرا که نمیتونه بچه‌ای برای اون بیاره. من فکر میکنم لومن نهادیه که با کمالگرایی میخواد انسان رو از خاطرات بد و دردآور جدا کنه و به این وسیله یک انسان بدون درد و بدون رنج بسازه. کنایه‌ای به روانشناسی مثبت یا روانشناسی موفقیت که این روزها کاروبارش سکه است. این کمالگرایی چون به دنبال نادیده گرفتن واقعیته، در نهایت با شکست مواجه میشه. اینجا جنبه‌ای دیگه از تجربه زندگی رو میشه و اون اینه که رویه دیگه خاطرات رنجاور از دلبستگی‌های ما به وجود میاد. انسان چیزی جز دلبستگی‌ها نیست. دلبستگی‌ها یا به عبارت بهتر روابط انسانی اموری پیچیده و دوگانه هستند. انسان با روابطی که با سایر انسان‌ها میسازه، با تأییدی که از دیگران میگیره، خودش رو به رسمیت میشناسه و احساس انسان بودن میکنه. روابطی که هم احساس‌هایی مثل اندوه، مسخره بازی، دلواپسی و کینه ورزی به دنبال دارن، یعنی 4 خلق و خویی که کیر ایگان روی اونها خیلی تاکید داره و میخواد از بینشون ببره، و هم عشق، اعتماد، دوستی و سایر حس‌هایی که از نظر ما مثبت هستند. توی روابط انسانی اونقدر این احساسات در هم تنیده هستند که نمیشه اونها رو از هم تفکیک کرد. به نوعی این دو سویه تجربه دلبستگی تز و آنتی تز روابط انسانی هستند و باید با در نظر داشتن هر دو سویه بدون تلاش برای حذف یکی از این دو سویه به سنتزی درست از این روابط رسید. این در هم تنیدگی این احساسات چیزیه که لومن حسابش رو نکرده و نادیده میگرفته. برای همین جما با اینکه 25 بار تفکیک ذهنی شده، خاطره اون عشقی که به مارک داشته هنوز در وجودش زنده است. بدون اینکه بدونه چرا به مارک اعتماد میکنه و علیرغم دستورات دکتر با اون همراه میشه. چی میخوام بگم؟ منظورم اینه که اشتباه لومن اینه که فکر میکنه میتونه رنج رو از بین ببره، در حالی که رنج رویه سکه دوست داشتن و دوست داشته شدنه. ما وقتی یکی رو دوست می‌داریم دائم در رنجیم که اون هم به میزانی که ما بهش عشق می‌ورزیم ما رو دوست داره و به همون اهمیت میده. این دو سویه ماجرا با هم هستن و بدون یکی اون دیگری هم نیست. اگه جما مارک رو دوست نداشت و باهاش توی رابطه نبود، از اینکه بچه دار نمیشه هم در رنج نمی بود. رابطه انسانی ترکیبی پیچیده از احساسات متفاوته که همشون باید به رسمیت شناخته بشن و مورد پذیرش قرار بگیرن. این طوری یه رابطه انسانی کامل شکل میگیره. من توی ویدیوهای قبلی مفصل درباره رویکرد سلسله مراتبی لومن که یادآور ساختار ادیان سنتی اشاره کردم. توی این تابلو به خوبی میتونیم این سلسله مراتب رو ببینیم. ایگانها برترن، اون بالان، و بقیه همه دارن دور یه فرد مقرب، یه فردی که از نظر ایگانها فرد مهمیه، مثل پروانه میگردن. مارک توی این نقاشی توی حالتیه که انگار داره بهش وحی میشه و چیزی شهودی دریافت میکنه. همه این تصویرسازی های نمادین که توی لومن انجام میشه برای اینه که فردیت کارمندها رو ازشون بگیره، یه هویت استاندارد بسازه که هر کی در خدمت اهداف جمع
اینجا یعنی لومن باشه میتونه به خودش افتخار کنه و کسی که تو این اهداف جایی نداره باید از خودش شرمگین بشه. نظر شما چیه؟ کامنت هاتون برام ارزشمنده. من هفته دیگه یه ویژه برنامه برای کلیت فصل دوم میسازم و اونجا با یه مهمون کار درست در مورد جنبه‌های مختلف این سریال صحبت خواهم کرد. سابسکرایب کنید تا بتونین به ویدیوهای کانال دسترسی داشته باشید. دمتون گرم که سینمازیس رو دنبال میکنید. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.